سلام. در این جلسه اعداد رو با هم مرور می‌کنیم در پایتون و می‌بینیم که چه عملیات‌هایی رو میشه روی اعداد انجام داد و نتیجه این عملیات به چه صورتی خواهد بود. برای این کار طبق معمول من صفحه‌ام رو با شما شیر می‌کنم و با هم شروع می‌کنیم. خب این جلسه اختصاص داره به اعداد، به انگلیسی numbers و از اعداد صحیح شروع می‌کنیم. حالا قبل از اینکه بخوایم شروع کنیم یه توضیحی رو بدم که اعداد خیلی از اهمیت ویژه‌ای در پایتون برخوردار هستن. علتش هم اینه که اولین ویدیویی که براتون گذاشتم توضیح دادم که از پایتون در چه کارهایی میشه استفاده کرد و برای چه پروژه‌هایی شاید بشه ازش استفاده کرد و برای اون پروژه‌ها به عنوان مثال اگر شما بخواید یه بازی کامپیوتری رو طراحی کنید به وسیله پایتون، اعدادی که به عنوان امتیاز نشون داده میشه از اهمیت ویژه‌ای برخوردار هستن و باید بدونیم که باهاشون چطوری کار کنیم. خب اولین نوع اعدادی که اینجا ما قراره که بررسی کنیم اعداد صحیح هستن، یعنی اعدادی که هیچ اعشاری ندارن و میتونیم به راحتی با عملیات ریاضی متفاوت ازشون یه نتیجه جدیدی رو بگیریم. مثلا چی؟ مثلا اینکه ما 2 به علاوه 3 رو با علامت به علاوه میتونیم با هم جمع کنیم و یه نتیجه جدیدی به عنوان عدد 5 داشته باشیم که اینها بعدا در کدهایی که می‌نویسید مسلما خیلی مورد استفاده قرار می‌گیرن. عملیات‌های ریاضی پس میشه جمع، تفریق، حالا خیلی فرم ساده‌ش رو داریم ما اینجا می‌نویسیم و همونطور که می‌بینید در خروجی به ما جواب درست رو میده و ضرب رو ما با علامت ستاره اینجا به پایتون داریم میگیم که وقتی که علامت ستاره میاد ما میخوایم این 2 تا عدد رو در هم ضرب کنیم و این هم جوابمون که درسته و آخری تقسیم هستش که با علامت بک‌اسلش نشون داده میشه به این صورت و جوابم درست به ما داده شده اینجا. پس اینا عملیات ریاضی هستن که ما میتونیم وقتی که با اعداد صحیح سر و کار داریم ازشون استفاده کنیم. این عملیات برای اعداد اعشاری هم مورد استفاده هستن که یکم دیگه بهش میپردازیم. یه نکته که اینجا هست گفتیم که اگر یه دونه ستاره ما اینجا بذاریم به پایتون میگیم که این 2 تا عدد 2 طرف ستاره رو در هم ضرب کن. حالا اگر 2 تا ستاره بذاریم به معنی توان هست. یعنی چی؟ یعنی الان ما اینجا نمیگیم که 6 رو در 2 ضرب کن. میگیم 6 رو به توان 2 برسون. ببینیم جوابو میشه 36. پس اگر خواستیم از در پایتون برای توان علامتی رو استفاده کنیم 2 تا ستاره میشه معنی این که ما بخوایم به توان برسونیم یه عددی رو. و یه نکته که اینجا راجع به پایتون هست به عنوان یه برنامه‌ای که داره به شما کمک میکنه اعدادی رو که اینجا نوشتید بتونه تفسیر کنه و نتیجه نهایی رو که شما میخواید بهتون بده. همیشه در پایتون عملیات هایی رو که شما بخواید بنویسید پشت سر هم مثلا به اضافه جمع، به اضافه تفریق، ضرب، تقسیم، اینها رو خودش یه ترتیبی برای این عملیات در نظر میگیره و بر اساس اون ترتیبی که در پایتون تعریف شده، یعنی اینکه اگر جمع و ضرب هست اول ضرب رو انجام میده و بعد جمع رو انجام میده. این به صورت پیش‌فرض در پایتون تعریف شده، ولی اگر شما بخواید یه جایی ترتیب انجام عملیات به یه صورت دیگه باشه حتما باید از پرانتز استفاده کنید. مثالش چیه؟ مثالش اینه که ما اگر داشته باشیم 2 به اضافه 3 ضرب در 6 به عنوان مثال، ما الان اینجا 2 تا عملیات ریاضی داریم. یکی
جمع بستن 2 تا عدد هست و دیگری ضربه. حالا میخوایم ببینیم پایتون به عنوان پیش‌فرض چجوری با این کار میکنه. اگر ما این کد رو اجرا کنیم میبینیم که کاری که اول پایتون میکنه میاد 3 رو در 6 ضرب میکنه، یعنی اولویت عملیات اینجا برای پایتون ضرب هست و بعد جمع زدن هست. پس اول 3 رو در 6 ضرب میکنه میشه 18 و 2 رو به علاوه حاصل این ضرب میکنه که میشه 20. حالا اگر ما برامون اولویت متفاوت باشه، یعنی اینکه ما اول بخوایم 2 رو با 3 جمع کنیم و بعد در 6 ضرب کنیم، خیلی مهمه که این پرانتز رو ما اینجا بین 2 و به علاوه 3 داشته باشیم، یعنی عبارت 2 به علاوه 3 اینجا برای ما اولویت 1 هست و بعد عملیات ضرب اولویت هست. پس این موضوعیه که خودمون میتونیم به پایتون بگیم. حالا اگر این جواب رو که 20 بود با این جواب مقایسه کنیم، میبینیم که این جواب سی میشه. چرا؟ چون 2 به علاوه 3 میشه 5، 5 ضرب در 6 هم میشه 30. پس 2 تا جواب متفاوت میده. این موضوع خیلی مهمیه وقتی که شما دارید در کدتون پیش میاد که یه فرمولی رو دارید طراحی میکنید و خیلی مهمه که اونجا اگر که عملیاتی برای شما اولویت داره، مثلا جمع یا تفریق برای شما نسبت به ضرب و تقسیم اولویت داره، حتما درون پرانتز این رو به پایتون بگید که اولین عملیاتی که تو باید انجام بدی جمع بستن یا تفریق کردن 2 تا عدد هست و بعد ضرب کردن یا تقسیم کردن، که پس همیشه ضرب و تقسیم اولویت بالاتری از جمع و تفریق داره. این رو نکته‌ایه که خیلی خوبه که در ذهنمون داشته باشیم. حالا میریم سراغ اعداد اعشاری که در انگلیسی بهشون floats گفته میشه. اعداد اعشاری مسلما همونطور که از اسمشون مشخصه وقتی که اعشار داشته باشن، یعنی یه بخشی از عدد صحیح هست مثل 12 و بعد ما با یه نقطه تعریف میکنیم که بعد از نقطه اعداد اعشاریمون یعنی اعشارمون قرار میگیره. به این عدد میگیم عدد اعشاری. خب خیلی سادهش مثلا 2+1 ما اینجا در نظر میگیریم به عنوان عدد اعشاری که میخوایم باش کار کنیم و پایتون این کار رو برای شما ساده کرده که وقتی که این نقطه رو میذارید و بعد از نقطه رو تعریف میکنید خودش متوجه میشه که اعشار کجا قرار گرفته. خب خیلی به صورت راحت مثل اعداد صحیح تمام عملیاتی که اونجا کاربرد داره اینجا هم کاربرد داره. من اینو پاک میکنم و میتونیم اگر بخوایم تمام این رو به صورت یک جا داشته باشیم، یعنی اینکه اگر بخوایم عملیات ها رو همه رو با هم دیگه داشته باشیم میتونیم از پرینت استفاده کنیم. خب یعنی چی؟ یعنی اگر ما الان این 2 تا خط رو با هم اجرا کنیم به ما جواب اولی در خط اول و جواب دومی در خط دوم داده میشه. خب اینجا یه نکته ای هست. اول اینکه خب جواب 1/10 به اضافه 1/10 میشه 2/10 که اینجا برای ما به صورت عدد اعشاری نمایش داده شده floats و پاسخ این هم به عنوان 0.15 با یه تعدادی رقم اعشاری دیگه نشون داده شده که این پیشفرض پایتونه که حالا شاید در نرم افزارهای متفاوت این تعداد ارقام اعشاری متفاوت باشه، ولی اینجا اینطوری که میبینیم حداکثر طولی که یک عدد اعشاری میتونه داشته باشه این طول هستش که فکر کنم 17 هست اینجا. پس این شاید بتونیم بگیم که اکثر نرم افزارها برای خودشون یه دیفالتی برای حداکثر اون تعداد ارقام اعشاری که توی یه عدد میتونه باشه در نظر میگیرن و بر اساس اون حاصل رو به شما نشون میدن. خب این هم از این یه نکته دیگه بود که میخواستم بهتون بگم و ضرب و تقسیم هم که مثل همین بالا دوباره انجام میشه. به عنوان مثال
و اگر دوباره اینو ران کنیم میبینیم که بهمون نتیجه رو میده و اگه همین عبارت رو تقسیمش رو انجام بدیم به این صورت هستش. خب پس این شد یک کلیتی از اعداد صحیح و اعداد اعشاری که با همدیگه اینجا مرور کردیم. حالا یه نکته‌ای که هست، اگر ما فرض کنید که یه عدد صحیح مثل 4 رو البته بالا انجام دادم ولی خب حالا دوباره تقسیم بر یه عدد صحیح دیگه مثل 2 بکنیم، عملیات تقسیم همیشه جوابش به صورت اعشار به ما داده میشه. درسته که ممیز صفر است ولی به هر حال به صورت یه عدد اعشاری یا فلوت داده میشه. پس اینو باید حواسمون باشه. چرا؟ چون در بعضی از برنامه‌های یا کدهایی که در آینده می‌نویسید اینکه تایپ یا نوع داده شما فلوت باشه یا اینتیجر باشه ممکنه که برای اون کل برنامه مهم باشه. و نکته دیگه که هست، حاصل یک عدد صحیح و یک عدد اعشاری همیشه یک عدد اعشاری یا فلوت برای ما هستش در سیستم پایتون که همینجوری که اینجا میبینیم و تفاوتی نمیکنه که کدوم یکی از این عملیات رو ما داشته باشیم. نکته بعدی، اگر ما یه عدد داشته باشیم که تعداد صفرهاش خیلی زیاد باشن یا کلا یه عدد خیلی بزرگی باشه و خوندنش رو بخوایم آسان‌تر کنیم برای کسی که چه کد شما رو میخواد بخونه یا برای خودتون اگر بعداً بخواید برگردید به کدتون و مرور کنید، میتونیم از آندرسکور استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی اگر ما یه متغیری به نام یونیورس ایج داشته باشیم و این 14 باشه با فرض کنید 9 تا صفر. به جای اینکه ما تمام صفرها رو پشت سر هم بذاریم میتونیم از آندرسکور استفاده کنیم همونجوری که اینجا میبینید و اینا رو از همدیگه جدا کنیم. حالا میخوایم ببینیم که به چه صورتی وقتی که ما اینجوری تعریف کنیم خروجی که ما از پایتون میگیریم آیا به چه صورته؟ به صورت همین آندرسکوره یا نه به صورت یه عدد برای ما نمایش داده میشه؟ میتونیم اینجا با هم امتحان کنیم. خب اگر ما اینو ران کنیم خب میبینیم که یه ارور هم داشت به خاطر اینکه من اینجا پرانتز رو نذاشتم. اگه ما اینو ران کنیم میبینیم که به صورت پشت سر هم عدد رو برای ما نمایش میده. پس اینکه آندرسکور رو بتونیم استفاده کنیم بعدا در نوشتن کد به شما کمک میکنه که کدتون قابل خوندن باشه و راحت تر باشه برای کسی که میخواد کد شما رو بخونه. این یه نکته هستش که خوبه بهش توجه کنیم. یه نکته دیگه ای که اینجا مهمه که بهش توجه کنیم، اگر ما یه عددی مثل 1000 رو داشته باشیم، بحث آندرسکور که هستش اینجا، چه ما 10 آندرسکور 2 صفر بنویسیم چه 1 آندرسکور 3 تا صفر بنویسیم، در هر دو صورت به ما یه خروجی رو میده. اگر ما پرینت کنیم هر کدوم از اینها رو میبینیم که خروجیش به یک شکل خواهد بود. خب 1000 که خب نیاز به پرینت نداره چون خود همین نمایش داده میشه، ولی اگر ما این دوتا رو اجرا کنیم هر دوشون به صورت 1000 خواهم بود. پس خیلی فرق نمیکنه که شما این آندرسکور رو کجای این صفر را بذارید، ولی مهمه که برای خواننده یا برای خودتون اگر بعدم به کدتون مراجعه میکنید کدتون قابل خوندن باشه و راحت باشه برای دنبال کردن. یه نکته دیگه که اینجا هست، اگر ما چند تا متغیر متفاوت داشته باشیم و بخوایم در یک زمان به همشون یه مقداری رو بدیم یا یه مقداری رو بهشون الحاق کنیم، چطوری میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ به سادگی در یک خط، یعنی نیازی نیستش که شما در هر خط فرض کنید بنویسید x مساویه با 2 y مساویه با 0 z مساویه با 1. این کاریه که شاید خب در اولین نگاه این به نظرمون برسه که باید انجام بدیم، ولی یه کار راحت تر که بعدا در نوشتن کد میتونه خیلی بهتون کمک کنه و
تعداد خط‌های کدتون رو یه کمی کوتاه‌تر کنه برای شما، یعنی به جای اینکه 3 تا خط داشته باشید در یک خط بخواید بنویسید، این هستش که شما با یک کاما میتونید این متغیرها رو از هم جدا کنید. یعنی ما اینجا داریم به پایتون میگیم 3 تا متغیر در نظر بگیر به اسمهای x, y و z و به متغیر اول مقدار 2 رو بده، به متغیر دوم مقدار 0 رو بده و به متغیر سوم مقدار 1 رو بده. خب الان توی این پنجره که همیشه راجبش حرف زدیم، اینجا میتونیم متغیرهایی رو که تعریف میکنیم ببینیم. مثلا اینجا ما یونیورس ایج رو تعریف کردیم و اینجا به صورت متغیر داریم میبینیمش. حالا اگر ما بخوایم این 3 تا متغیر رو هم تعریف کنیم، ببینیم آیا اینجا برای ما نشون داده میشه 3 تا متغیر جدید با مقدارهاشون یا نه. بله، همینجور که میبینیم به جای اینکه بیایم در 3 تا خط x, y و z رو تعریف کنیم، در یک خط هر سهشون رو تعریف کردیم، بهشون مقدار دادیم و مقدارشون اینجا برای ما نمایش داده میشه. نکته که اینجا هست، اگر ما 3 تا متغیر، اسم متغیر در سمت چپ تساوی داریم، یعنی داریم به پایتون میگیم که 3 تا متغیر داریم به اسمهای x, y و z، باید 3 تا مقدار هم در سمت راست تساوی داشته باشیم. نمیتونیم 4 تا مقدار داشته باشیم. یا برعکس، اگر 4 تا متغیر در سمت چپ داریم، نمیتونیم 3 تا مقدار در سمت راست داشته باشیم. باید همیشه دو طرف تساوی از لحاظ تعداد با هم منطبق باشن تا پایتون بتونه هر کدوم از اون مقدارها رو به یکی از اون متغیرها نسبت بده. مثالش هم اینه که اگر ما اینجا عدد 4 رو وارد کنیم، میبینیم که برای ما به صورت یه ارور، value error نمایش داده میشه که گفته که مقدارها برای اینکه بخوان آنپک بشن یا بخوایم بهشون عددی رو الحاق کنیم خیلی زیاد هستن. یعنی متغیری که بخواد مقدار 4 رو اینجا ما بهش بخوایم الحاق کنیم پیدا نمیشه. و برعکسش هم همینطور، یعنی اگر ما اینجا یه متغیر دیگه اسم متغیر رو تعریف کنیم ولی مقدار براش نداشته باشیم، باز هم این مشکل هستش که مقدار کافی برای این متغیری که ما تعریف کردیم وجود نداره و این هم میتونه یه مشکلی باشه که ما میتونیم در آینده بهش بر بخوریم. پس این مهمه که اگر ما تصمیم گرفتیم متغیرهامون رو در یک خط تعریف کنیم، باید مقدار یا تعداد اون اسم متغیرهایی رو که داریم مینویسیم با مقدارهایی که داریم براشون تعریف میکنیم باید یکی باشه. خب عدد ثابت عددی هستن که بخوایم راجبشون صحبت کنیم، عددی هستن که در طول برنامه‌ای که شما یا کدی که دارید می‌نویسید به هیچ عنوان تغییر نکنن. یه عدد ثابتی رو شما اول برنامه تعریف می‌کنید و به کاربر میگید که این عدد تا آخر برنامه باید همین مقدار ثابت باشه. اگه بخواید در آینده این رو وارد کدتون بکنید و به صورت حرفه‌ای بخواید نشون بدید که این عدد ثابت هست، باید تمام اسم اون متغیر رو با حروف بزرگ بنویسید. یعنی چی؟ یعنی اگر فرض کنیم که ما یه متغیری به نام max connect داشته باشیم و این متغیر همیشه باید عدد 200 باشه، ما باید این رو تمام حروفش رو با حروف بزرگ بنویسیم و این به کاربر، به اون کسی که داره کد شما رو میخونه، این رو میرسونه که این متغیری که شما تعریف کردید به عنوان یه عدد ثابت باید تا آخر کد در نظر گرفته بشه. یه موضوع دیگه که اینجا میخوام بهش اشاره کنم اینه که خب ما راجع به رشته ها یاد گرفتیم، راجع به عدد ها یاد گرفتیم و داریم کم کم شروع میکنیم که کار کنیم با لیست ها و بعد بریم جلوتر و بتونیم خط های متفاوتی از یک کد یا یه برنامه رو که میخوایم اجرا کنیم بنویسیم و بتونیم حتی فانت تعریف کنیم و همه این چیزا. حالا میخوایم ببینیم که
چطور میشه یه برنامه رو یا یه کدی رو که شما در آینده میخواید بنویسید، چطوری میتونیم برای کسی که میخواد ازش استفاده کنه، حالا چه کاربره یا همکارای شما در یک گروهی که دارید باشون کار میکنید یا هر کس دیگه، چطوری بتونیم این رو براشون قابل فهمتر و راحت‌تر کنیم. با وارد کردن یه سری کامنت که به فارسی میشه نظراتتون راجع به تیکه های مختلفی از کد، میتونید به کاربر این امکان رو بدید که کد شما رو بهتر بفهمه و راحت‌تر بتونه با کدتون ارتباط برقرار کنه. یعنی چی؟ یعنی مثلا اگر که فرض کنید که این یه بخشی از کد باشه، ما اینجا میخوایم اینتیجرز رو راجبش کار کنیم و بدونیم. پس میتونیم با یه علامت هش قبل از توضیحی که یا کامنتی که میخوایم بدیم، میتونیم به پایتون بفهمونیم که این خط از نوشته‌ای که اینجا میبینی یا این خط در داخل کد من به عنوان کامنت هست، پس این رو لازم نیستش تفسیر کنی. پس هر چیزی که جلوی هش میاد به پایتون این کمک رو میکنه که بفهمه این خط لازم نیست تفسیر بشه و برو به خط بعدی. خیلی خوبه این موضوع در آینده که بخواید کد بنویسید، به خاطر اینکه کد شما رو خیلی راحت میکنه برای خواننده‌ای که میخواد اون کد رو بخونه یا کسی که میخواد اون کد رو استفاده کنه، یا حتی در آینده اگه کسی بخواد کد شما رو توسعه بده یا بهترش کنه، خیلی میتونه راحت تر باشه. و این یه کار حرفه‌ای هست که بخوایم انجام بدیم، به خاطر اینکه شما اگر امروزه به پروژه های برنامه‌نویسی نگاه کنید، فقط یه نفر نیستش که داره برنامه‌نویسی میکنه و یه پروژه رو پیش میبره. یه گروهی از افراد هستن. حالا این افراد میتونن در یک شرکت باشن یا نه یه گروهی از افراد باشن که از شرکت‌های مختلف وارد یه پروژه شدن و دارن یه پروژه رو با هم دیگه انجام میدن. پس هرچی شما بتونید کامنت‌های واضح‌تر و در این حال خلاصه تری راجع به بخشی از کد که نوشتید بنویسید، اون کسی که داره کد شما رو کد شما کار میکنه یا همکار شما هست یا استفاده کننده هستش از اون برای اون کد، میتونه راحت تر بفهمه که شما دارید چی کار میکنید. مثلا اگر که کسی به کلیت این خطایی که ما اینجا نوشتیم نگاه کنه، شاید یه ذره براش گیج کننده است که اصلا اینجا چه اتفاقاتی داره میفته. ولی وقتی که ما می نویسیم integers and operations، یعنی ما داریم به کسی که داره کد ما رو میخونه میگیم که ما این قسمت اعداد صحیح رو در نظر گرفتیم به اضافه یه سری عملیات هایی که میخوایم روشون انجام بدیم، عملیات ریاضی. حالا اگه بخوایم واضح‌تر بنویسیم میتونیم بنویسیم math operation، یعنی عملیات ریاضی. خب پرینت که مشخصه، اینجا ما میتونیم مثلا بنویسیم که دوره هش floats، یعنی ما اینجا با اعداد اعشاری کار میکنیم و همه اتفاقاتی که راجع به اعداد اعشاری توضیح دادیم. و اینجا میتونیم بنویسیم مثلا using underscore for long numbers. پس به این صورت ما الان اگر که قبل از اینکه این کامنت ها رو وارد کنیم، کسی میخواست این خطهایی رو که ما اینجا نوشتیم، یعنی کدی رو که ما اینجا نوشتیم، اگر میخواست بخونه، براش غیر قابل فهم بود یا شاید براش خیلی شلوغ پلوغ و به هم ریخته به نظر می اومد. ولی وقتی که ما کامنت میذاریم و جدا میکنیم هر قسمت رو که داریم چه کارهایی در این قسمت انجام میدیم و بعد این قسمت چه کاری انجام میدیم، این میتونه برای خواننده کدتون، کسی که باتون کار میکنه یا کسی که داره این رو دیباگ میکنه یا هر کس دیگه، میتونه خیلی قابل فهم باشه. و این موضوعی هستش که میتونه در آینده که شما به صورت حرفه‌ای بخواید کار کنید خیلی بهتون کمک کنه. نکته آخر راجع به کامنت یا نظراتی که میخوایم توی کد بنویسیم اینه که وقتی که ما یه کامنتی رو قبل از پرینت بذاریم، به هیچ عنوان اون کامنت برای ما چاپ نمیشه. یعنی چی؟ یعنی اگر ما اینجا فرض کنید هش python is fun داشته باشیم
و بعد خط بعدی بگیم print hello world. ببینیم که چی برای ما چاپ میشه. اگه 2 تا خط رو با هم دیگه بگیریم و بعد اجرا کنیم، تنها چیزی که برای ما چاپ میشه hello world هست، نه python is fun. پس اون کامنت یا اون نظری که ما در کد قرار میدیم به هیچ عنوان به وسیله پایتون تفسیر نمیشه، اجرا نمیشه و میتونیم از این نظر با خیال راحت این کار رو انجام بدیم و بتونیم با کامنت های خوبی که میذاریم توی کدمون رو قوی تر کنیم. و همونجوری که اول توضیح دادم، علت اصرار بر اینکه چرا باید از کامنت استفاده کنیم اینه که همیشه توی یه پروژه برنامه نویسی اصولاً افراد با هم کار میکنن و اینکه شما کامنت بذارید خیلی میتونه کار شما رو حرفه‌ای نشون بده و نشون بده که شما به صورت حرفه‌ای دارید برنامه نویسی میکنید و برای هر قسمت از کدتون ایده دارید. و یه نکته مهم دیگه اینه که شما خودتون در زمانی که دارید کد رو مینویسید نسبت به همه جزئیاتش، قسمت‌های مختلفش تسلط کافی دارید، میدونید که داره چه اتفاقی میفته. ولی وقتی زمان بگذره، مثلا برید تعطیلات، بعد از تعطیلات که برگردید یا پروژه برای یه مدتی حالت توقف پیدا کنه و بعد دوباره شروع بشه، ممکنه وقتی برگردید به پروژه و کدتون رو ببینید یه قسمت‌هایی براتون خیلی واضح نباشه که چه اتفاقی داره میفته اینجا. پس اگر کامنت رو زمانی که دارید روی کد کار میکنید بذارید در داخل کد برای هر قسمت، میتونه در آینده به خودتون هم خیلی کمک کنه. خب این جلسه تقریبا به انتها رسید. آخرین موضوعی که میخوام راجبش صحبت کنم اینه که پایتون میشه گفتش که یه استراتژی یا یه سری قوانینی داره که اگر اونا رو رعایت کنید میتونید خیلی موفق بشید و بهش میگن اصول نوشتن یه کد خوب در پایتون یا the Zen of Python. خب پس این رو اگر بخوایم ما با هم دیگه اینجا داشته باشیم، من میتونم با دستور import this میتونم به شما نشون بدم که the Zen of Python چی میتونه باشه. همینجوری که میبینید یه سری قوانینی هست یا یه سری جملاتی هست که به وسیله تیم پیترز نوشته شده و این آقا این قوانین رو گذاشته برای کسایی که بخوان با پایتون کار کنن و در عین حال بخوان کداشون خیلی خوب باشه، از نظر حرفه‌ای خیلی حرفه‌ای به نظر برسه و همه این چیزا. دزن آف پایتون شامل گفتیم یه سری جملات هست. یکی از مهمترین جملاتش به نظر من now is better than never این جمله هست. این جمله به این دلیل مهمه به نظر من که میتونه خیلی به شما در ذهنیتی که نسبت به برنامه نویسی، حالا پایتون یا هر زبان برنامه نویسی دیگه ای دارید، میتونه کمکتون کنه و ذهنیتتون رو شاید تغییر بده. بقیه عمر خودتون رو فقط صرف یادگیری خیلی چیزها و کامل کردن خودتون در یه زبان برنامه نویسی نکنید. سعی کنید اصولش رو یاد بگیرید و شروع کنید یه پروژه رو و پیش برید. پروژه رو حتی با ساده ترین راه حل ها انجام بدین، بذارید کنار و بعد برید سراغ پروژه بعدی. اگر زمان داشتید میتونید پروژه ها رو از اول مرور کنید، بهترشون کنید، قوی ترشون کنید، در این حالی که دارید چیزهای بیشتری یاد میگیرید. هیچ وقت نگید که باید تمام اصول پایتون و برنامه نویسی رو یاد داشته باشم و بعد شروع کنم. این یکی از نکاتیه که به نظر من خیلی باید مورد توجه قرار بدید. Now is better than never. امیدوارم این جلسه براتون مفید بوده باشه و همیشه خوب و خوش باشید. تا جلسه بعدی.